سلام، امروز میخوایم بزرگترین سرقت جهان رو ببینیم. امیدوارم که خوشتون بیاد. در شب 13 سپتامبر 1997 مرکز لس آنجلس خیلی ساکت و خلوت بود و یک کامیون حمل اسکی از خیابون عبور میکرد. این کامیون ها پولهایی بودن که از بنزین ها جمع میکنن اما برن توی مرکزشون که یک گاف صندوق بزرگ اونجا وجود داره. در این مرکز شخصی کار میکرد به نام آلن پیس که مسئول تمام تکنولوژی این انبار بود. آلن پیس یک کارکن عادی اونجا بود، کارشو خوب انجام میداد و با همه دوست بود، ولی کارکنان دیگه این مرکز خبر نداشتن که یک نابغه سرقت بغل دستشونه. اون وقت در این مرکز استخدام شد به فکرش رسید که این گاف صندوق رو بر بزنه. برای همین با صبوری و تحمل زیاد اونجا کار میکرد. همه چی رو برنامه‌ریزی میکنه و بعد چند سال آلن متوجه میشه که کمک احتیاج داره. برای همین میره سراغ 5 تا بچه محل‌هاشون، بچه‌هایی که از بچگی با هم دیگه بودن. اون ماجرا رو براشون توضیح میده و ازشون کمک میخواد. آلن آمار همه رو گرفته. دقیقاً میدونه که کدوم کارکن کی میاد و چی کار میکنه. یک حسن شغل آلن این بود که چون کارش امنیت دستگاه بود، میتونست از همه جا عکس بگیره بدون که کسی مشکوک بشه. با عکسایی که گرفته بود دوستاشو دقیقاً توجیه کرد. آلن با دقت عملی که داشت آمار تمام دوربین‌های اون رو هم داشت، یعنی میدونست دوربین‌ها کجاها رو میبینه و کجاها جا خالیه. این مرکز به پیشرفته ترین دوربین‌های سال 97 هم مجهز بود، دوربین‌هایی که 360 درجه میچرخید. آلن آمار اونها هم دقیق داشت. آلن هر شب با دوستاش جلسه داشت که برای 5 ماه این جلسات ادامه داشت. اون به خوبی دوستاشو در جریان ساختمون گذاشت. اون حتی نقشه ساختمون رو به اونها یاد داد، به کجا دره، کجا دوربینه، کجا نگهبان، همه رو به اونها قشنگ یاد داد. اون آدم خیلی صبوری بود، به دوستاش میگفت عجله کنیم گیر میافتیم. هرچی به خوبی خودش پیش میرفت تا اینکه روز 12 سپتامبر رسید. آلن در اون روز شوکه شد چون بهش گفتن تو اخراجی و دلیل اخراجش این بود که چراغ جلوی ماشین دوستش رو برای شوخی باز کرده و برده بود، اما دوستش بی جنبه بود و به شرکت گزارش داد. آلن چراغ جلوی ماشین من رو دزدیده. اونها به راحتی آلن رو اخراج کردن و گفتن فردا صبح نیاد. آلن خیلی ناراحت شد، دید همه این نقشه‌اش داره به هم میریزه. فوراً با دوستاش جلسه تشکیل داد و گفت من اخراج شدم و اگه بخوایم این کار رو انجام بدیم باید همین فردا انجام بدیم، چون اطلاعاتمون قدیمی میشه و دیگه هیچ کاری از دستمون برنمیاد. واقعیت خوبی بود. آلن اینو میدونست که روز 12 اخراجش کردن پنجشنبه بود و فردا که میخواستن اجراش کنن نقشه رو میشد جمعه و جمعه ها توی گاف صندوق بیشترین پول وجود داشت چون آخر هفته بود و پول بیشتر میاد. شب 13 آلن و دوستاش میرن توی کلاب که وقت بگذرونن. وقتی وقتش رسید ساعت 11 شب از کلاب زدن بیرون. رفتن توی ماشین، لباسهای دزدیشون رو پوشیدن و ماسک زدن و مسلح شدن. رفتن طرف سوله. اونها یک ون بزرگ اجاره کرده بودن و به خودشون میبردن. وقتی نزدیک سوله شدن دوستاش گفتن آلن اینجا دوربین هستا؟ آلن گفت عیب نداره، کسی که مسئول دوربینه یک آدم سر به هواییه. آلن همه چی رو آماده کرده بود. اون کلید در پاش رو هم داد. اونها راحت میرن تو. با اینکه خیلیش راحت بود اما نمیخواست دیده بشه، برای همین از جا خالی های دوربین استفاده میکرد. از مسیری که میرفت دوستهاش هم دقیقا همون رو کپی میکردن. ساعت 12:30 شد و آلن به خوبی میدونست نگهبانان در این ساعت استراحت دارن و میان کافتریا تا قهوه بگیرن. آلن و دوستاش منتظر میشینن تا نگهبانان بیان و یکی یکی اونها رو خل سلاح میکنن و دهن و پاهاشون رو با چسب میبندن. آلن میدونست که گاف صندوق دست نگهباناست و رفت اونو برداشت. وارد اتاق گاف صندوق شد. هر چیزی راجع به این گاف صندوق بگم کمه. 18 اینچ فولاد قطر درش بود. بدنش غیر قابل نفوذ بود و هیچ کس نمیتونست در این نوع بدون کلید یا رمز باز کنه. اما آلن یه نابغه بود. اون میدونست شماها در این ساعت چون پول زیاد میره و میاد در گاف صندوق بازه. آلن راحت میره تو، نه چکش میخواد نه چیز. اون میدونست در این که بازه توی گاف صندوق قفسه‌ای وجود داره که اونها هم قفل دارن. پس آلن و دوستاش میرن سراغ قفسه‌ای که پول بیشتری درونشون وجود داره. پولهایی که بالای اسکناس $20. بیشترین پول که اونجا وجود داشت اسکناس $20 بود و اسکناس 50 دهی هم وجود داشت. کامیون که اجاره کرده بودن پر پول شد.
18,900,000 دلار که به پول امروز میشد 30 میلیون دلار. اما الان پولها رو نمیخواست. اون اطلاعات امنیت هم میخواست. وارد اتاق فرمان میشه. با گروگان گرفتن دوست سر به هواش که کارش خوب انجام نمیداد، حافظه فیلم ها و پاک کرد و برداشت. اون میدونست بکاپ اطلاعات کجاست. الان دوستاش موفق شدن بزرگترین سرقت پول نقدی در دنیا رو رکورد بزنن. تا به حال پول نقد به این بزرگی سرقت نشده. الان بقیه کارم برنامه‌ریزی کرده بود. اونها خودشونو به آپارتمان دوستشون رسوندن و همه پولها رو خالی کردن و دوباره لباسهای عادی پوشیدن و برگشتن به همون کلابی که بودن. که اگر کسی بگه کجا بودین شما در این ساعتها، بگم ما تو کلاب بودیم. نزدیکای صبح بود. رفتن خونه. به نظر شما با این همه پول چی کار میکنن؟ الان نفری $100 به هر کدوم داد و گفت خرجش نکنیم. کار بزرگ بکنیم گیر میافتیم. کار بعدی الان این بود که یک انبار اجاره میکنه و پولها رو میبره اونجا. این سرقت مثل بمب ترکید چون مبلغ بزرگی سرقت شده بود و پرونده به دست FBI میرسه. FBI اول دنباله از در انگاش بود ولی دیدن هیچی وجود نداره. کارکنایی هم که گرفته بودن هیچ اطلاعاتی به درد بخوری نداشتن چون الان کارشو خوب انجام داده بود. هم ماسک داشتن هم همدیگه رو با صدا نمیزنن و الان حافظه دوربین هم برده بود. FBI هیچی گیر نیاورده بود اما میگن این دزد چه جوری تونسته بکاپو پیدا کنه. پس حتما یکی از کارکنان همین مجموعه است. FBI از همه کارکنان تحقیق میکنه و حتی از همه میپرسه فکر میکنی کار کی بوده این ماجرا و همه میگن الن پیس. اونها همه کارو کردن فقط یه چراغ کامیون پیدا کردن، همون کامیونی که الان دوستاش اجاره کرده بودن. FBI از این چراغ ماشین به جایی نرسید چون توی لس آنجلس پر از این نوع کامیون بود. FBI الن زیر نظر میگیره. بعد از این نظر گرفتن الن میبینه که اون توی خونه مامانش زندگی میکنه و حساب بانکی هم نداره. 6 ماه میگذره و خبری نیست. الن آروم پولا رو به این دوستاش تقسیم میکنه به سوز پدر پول. اینها نتونستن آروم بگیرن. شروع کردن به زمین خریدن، ماشین خریدن و هزار چیز دیگه. الن یه شرکت درست میکنه که بتونه این پول‌ها به شوره ببره. همه چی به خوبی پیش میره تا یکی از دوستان میره زمین میخره. اون یه سوتی بزرگ میده. دسته های اسکناسی که میبره به طرف میده متوجه باند دور اسکناسا نمیشه که دستخط بانک روش بوده. فروشنده مشروع میشه. اون پیش خودش میگه چرا این همه پول نقد با خودش آورده؟ برای همین زنگ میزنه به بانک و بانک میگه این مقدار پول نقد دارم میگیرم چی کار کنم؟ تقلبی نباشه. گفتم بیار ما ببینیم. بانک وقتی پولها رو میبینه متوجه میشه این پولها برای گاف صندوق اون ساله که دستبرد خورده بود. برای همین پلیس رو در جریان میذاره. پلیس میاد پولها رو از دوست الن که اسمش یوجین بوده میگیره و میره نگاه میکنه که اون روز سرقت چی کار کرده. میبینه که اون یک کامیون اجاره کرده بود که کامیونه چراغش افتاده بود اونجا. اونها در تحقیقاتشون متوجه میشن که با الن هم ارتباط دارن. دیگه به الن 100% مشغول میشن و میریزن تو خونش. میبینن به میلیون ها دلار پول نقد اونجاست. پلیس ها نمیدونستن که اینها 5 نفر بودن. اگر یوجین اسم دوستاش نمیگفت اونها هم پیداشون نمیکردن. پلیس ریخت و 5 تاشون رو گرفت. الن رهبر باند بود چون کارکنه اونجا بوده 25 سال زندان میگیره و دوستاش 10 سال. اما یک معما وجود داره. FBI تونست فقط 7 میلیون دلار به دست بیاره و پیدا کنه. بقیه پولها کجاست؟ وقتی از اینا میپرسه اونا میگن خرج کردیم و نمیدونیم کجاست. الن هنوز که هنوزه توی زندانه. 2001 حکم 25 سال گرفته و هنوز 5 سال دیگه مونده. اما اینا هر کدوم که آزاد شدن تحت نظر شهید قرار گرفتن چون FBI دنبال بقیه اون $100 میگه.